بینندگان گرامی، برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. سازمان بهداشت جهانی WHO اعلام کرد که از آغاز سال جاری میلادی 146 هزار نفر در افغانستان به بیماری اسهال مبتلا شدند که در این میان 70 نفر جان باختند. طبق گزارش این سازمان 55% مبتلایان کودکان زیر 5 سال و 49% آنان زن هستند. بیماری اسهال معمولاً به علت عفونت باکتریایی یا ویروسی و عدم تحمل برخی غذاها یا داروها ایجاد می شود. سازمان بین المللی مهاجرت در گزارشی گفته است که 60% از بازگشت های افغانستانی ها از ایران اجباری و 40% دیگر داوطلبانه بوده است. این نهاد سازمان ملل متحد روز دوشنبه 23 مهر با ابراز نگرانی از افزایش برگشت و اخراج اجباری مهاجران افغانستان از ایران گفته که از ژانویه 2023 تا ماه ژوئیه امسال دست کم 1,700,000 شهروند افغانستان از ایران به کشور خود برگشته و اکثر آنان به صورت اجباری اخراج شدند. خبرگزاری رویترز به نقل از یک منبع آگاه گزارش داده که اولین گروه از پناهجویان با کشتی نیروی دریایی ایتالیا به طرف آلبانی حرکت کرده است. ایتالیا میگوید به درخواست پناهندگی هزاران نفری که به طور غیرقانونی وارد این کشور شده اند در خارج از این کشور رسیدگی می کند. یک منبع به رویترز گفته این کشتی با تعداد نامشخصی از پناهجویانی که اخیراً از دریا نجات یافته اند از نزدیکی جزیره لامپدوزا حرکت کرده است. کلیپی از ساندویچی در میدان تایمز نیویورک که با وجود جریمه 50 دلاری روزانه قرآن پخش می کند به شدت در فضای مجازی مورد توجه قرار گرفته است. در این ویدئو گردشگر ترک درباره این رستوران کوچک و پایبندی صاحب آن به تلاوت قرآن صحبت می کند. این اقدام باعث جلب استقبال کاربران شده است. ارتش فدرال سومالی اعلام کرد که در درگیری با عناصر گروه تروریستی سنی‌های تندروی الشباب در منطقه رأس قابو واقع در ایالت هرشبیلی 25 تروریست کشته و تعدادی دیگر زخمی شدند. این عملیات چند روز پس از موفقیت‌های قبلی ارتش و متحدانش در ایالت‌های گالگادود و شبیلی مرکزی انجام شد که در آنها 59 نفر از عناصر الشباب به هلاکت رسیدند. این اقدامات نشان دهنده تلاش‌های مستمر ارتش سومالی در مبارزه با تروریسم است. وزارت کشاورزی عراق اعلام کرد که هدف آن افزایش تعداد درختان نخل به 30 میلیون درخت طی چند سال آینده و بازگرداندن جایگاه این کشور به عنوان بزرگترین صادرکننده خرما در بازارهای جهانی است. عباس المالکی وزیر کشاورزی از اهمیت نخلها و خرماها سخن گفت و بیان کرد که برای احیای نخلستانهای آسیب دیده در دهه‌های گذشته یک برنامه عملیاتی استراتژیک اتخاذ شده است. پژوهش دانشگاه ساپینزا نشان می‌دهد که کافئین موجود در قهوه، چای و کاکائو به بازسازی پوشش رگ‌های خونی و رشد عروقی کمک می‌کند. طبق مطالعه‌ای که در نشریه روماتولوژی منتشر شده، مصرف کافئین برای افراد مبتلا به بیماری‌های التهابی مانند لوپوس و آرتریت روماتوئید مفید است، زیرا اثر ضد التهابی دارد و می‌تواند خطر حمله قلبی و سکته را کاهش دهد. نتایج آزمایشگاهی نشان دهنده تأثیر مثبت کافئین بر سلول‌های پیشساز لایه درون رگی است. تحقیقات جدید نشان می‌دهد که مواد غذایی مانند تخم مرغ با داشتن آنتی اکسیدان‌ها، کلین و اسیدهای چرب امگا 3 می‌توانند التهاب را کاهش داده و در پیشگیری از زوال عقل مؤثر باشند.
افرادی که روزانه یک تخم مرغ مصرف می کنند نسبت به کسانی که کمتر از آن استفاده می کنند احتمال کمتری برای ابتلا به زوال عقل دارند. تخم مرغ همچنین منبع خوبی از ویتامین های B، کلین، فولاد و ویتامین D است و حدود 6 گرم پروتئین دارد. در حال حاضر درمان مشخصی برای بیماری آلزایمر وجود ندارد، اما تحقیقات جدید نشان می‌دهد که برخی عوامل سبک زندگی می‌تواند بر خطر ابتلا به این بیماری تأثیر بگذارد. آلزایمر عمدتاً در افراد مسن دیده می‌شود، اما بخشی طبیعی از پیری نیست. شناسایی علائم اولیه مانند ضعف حافظه امکان ارائه روش‌های مراقبت و درمان مناسب را فراهم می‌کند. تشخیص زود هنگام می‌تواند به بهبود کیفیت زندگی افراد مبتلا کمک کند. علائم سرماخوردگی معمولاً مشابه علائم کرونا و آنفولانزا هستند، اما خفیف‌تر و با آبریزش بینی، عطسه، گلودرد، سرفه، درد خفیف بدن و احتمالاً تب خفیف همراهند. این علائم به تدریج ظاهر می‌شوند و 2 تا 3 روز پس از عفونت به اوج خود می‌رسند. برخلاف آنفولانزا، کووید 19 به آرامی شروع می‌شود و به تدریج وخیم‌تر می‌شود، با از دست دادن حس بویایی یا چشایی که در آنفولانزا شایع نیست.